عزیزانم سلام. با قسمت دیگه ای از برنامه دیدار جان با شما هستم و امیدوارم حال همتون خوب باشه. میخوام توی این قسمت برای اون دسته از دوستای عزیزی که تازه به ما ملحق شدن یه توضیح کلی از چند برنامه‌ای که تا به حال پخش شده بدم. برنامه دیدار جان تلفیقی از روانشناسی نوین هست و آموزه‌های مولانا و عرفای بزرگ جهان که هر دوشون سعی در بهبود کیفیت زندگی روانی و فیزیکی انسان دارن و اهداف مشترکی رو هم دنبال میکنن. شناخت خود و افکار خود و تغییر در نگرش و رفتار، استفاده درست از فکر، پیدا کردن معنای زندگی و بودن و حضور در زمان حاله. گفتیم که ما سالیان سال زندگی کردیم دریغ از این که بدونیم واقعا کی هستیم و برای چی اینجا هستیم. اولین کارمون اینه که با خود واقعیمون آشنا بشیم و ذات خالص، آرام، پر از عشق و نامیرامون رو ببینیم و زمانی به این گنج درونی میرسیم و رشته‌ای از ما که به او وصل هست رو پیدا میکنیم که بتونیم فکرمون رو خاموش بکنیم. گفتیم که یکی از مهمترین و خارق‌العاده ترین ابزاری که توی زندگی همه ما وجود داره و به هممون داده شده فکر ماست و برای این طراحی شده که باهاش بهترین و راحت‌ترین زندگی رو بسازیم. ولی متاسفانه ما با استفاده نادرست از فکر رو تبدیل به یک ابزاری برای عذاب خودمون کردیم و استرس زیادی رو در زندگی متحمل میشیم که باعث آسیب‌های جدی روحی و روانی میشه. اینم گفتیم که مهمترین سوالی که هر انسانی در طول زندگیش ممکنه از خودش بپرسه اینه که من کی هستم و برای چی اینجا هستم؟ و کسی که جواب این سوال رو به هر شکلی پیدا بکنه قطعاً از احساس خشم، کینه، حسادت، طمع و رنج و خیلی از احساسات منفی دیگه برای همیشه رها میشه. اگرچه در روانشناسی بیشترین داروها و بیشترین تراپی‌ها برای این دسته از انسان‌ها به کار میره که متاسفانه به پوچی میرسن و خودشون و دنیا رو بی‌ارزش و بی‌معنا میبینن و بعد از اون دچار افسردگی و اضطراب شدیدی میشن و خیلی هاشون هم دست به خودکشی میزنن. ولی وقتی که کمک میگیرن و متوجه این حقیقت میشن و هدف از خلقت رو میفهمن و با خود واقعیشون آشنا میشن، تمامی این قرص‌ها و داروها و تراپی‌ها رو برای همیشه کنار میذارن و به عبارتی دوباره متولد میشن. تو قسمت قبل از مسئله بسیار مهمی حرف زدیم که در همه ما وجود داره و باعث رنج عمیقی در زندگیمون میشه و اون ایگو یا همون نفس یا همون منه. گفتیم دو دسته اتفاق تو زندگی همه ما میفته. دسته اول اتفاقاتی هستند که ما هیچ انتخاب و نقشی درشون نداریم، مثل پدر، مادر، ژنتیک، گروه خونی، چهره، قد، محل تولد و اتفاقاتی از این قبیل که از قبل تعیین شده هستن. و اتفاقات دسته دو که ما کاملا روشون کنترل داریم، مثل محل زندگیمون، سبک فکریمون، زبانمون، اسممون، وضعیت اقتصادیمون، که فکر به ما کمک میکنه که اون شرایط رو بسنجیم و کیفیت زندگیمون رو طبق خواستمون بهتر بکنیم، یعنی خیلی از اونها رو تغییر بدیم. و ایگو میاد و از هر دو دسته از این اتفاقات برای خودش هویت میسازه، یعنی هم به دنبال پست و مقام و پول و شهرت میره و هم از اون طرف به پدر و مادری که داره، جایی که توش متولد شده، ماهی که توش متولد شده، به خصوصیات فیزیکیش و خلاصه خیلی از چیزایی که هیچ ربطی بهش نداره حرف میزنه و با همه بحث و جدل داره که وای ببینید من از همه بهتر و برترم و بقیه مردم همه چیزشون ایراد داره. چرا؟ چون مثل من نیستن. و همچنین هر پیشرفتی و هر چیز مثبتی در دیگران برای او و زندگی او تهدید بزرگی به حساب میان، چون سلطه‌جو و تشنه توجه و فکر میکنه که تمام توجهات الان به سمت دیگری میرن و او از چشم خواهد افتاد. ایگو میترسه چون از درون به پوچی رسیده و کاملا اینو باور داره که بدون اشیا هیچ ارزشی نداره، چون کسی که خودشو شناخته باشه و از درون شاد و راضی و سپاسگزار باشه
هر کاری رو فقط برای شادی خودش و خانواده‌اش میکنه. ولی برای ایگو فقط مهم اینه که الان دیگران چه فکری دارن در موردش میکنن. اگه اونها ازش تعریف بکنن حالش موقتا خوبه و اگه اونها ردش بکنن دیگه حالی براش باقی نمیمونه. ایگو به خاطر تایید دیگران کاری که دوست نداره میکنه، رشته‌ای که بیزاره رو میخونه، ازدواج میکنه، بچه دار میشه، دوباره بچه دار میشه و شب و روز در حال نقش بازی کردنه. مقایسه کردن یک بیماری رنجاور فرهنگیه. یکی از علائم یک فرد سالم از نظر روانی اینه که خودش رو با هیچ کس مقایسه نمیکنه. یه سوال مهمی که ممکنه اینجا به وجود بیاد اینه که آیا داشتن پول، مقام، خانواده، مدرک تحصیلی یا نظیر این چیزا بده؟ باید بگم که نه، اصلا این چیزا بد نیست که آدم بخواد پیشرفت بکنه، به تحصیلاتش ادامه بده، پست بهتری داشته باشه، پول بیشتری در بیاره، ازدواج بکنه، خانواده تشکیل بده و زندگی با کیفیت تری رو برای خودش بسازه، به شرط اینکه اون انسان به قصد سلطه‌جویی، تحقیر و رنجوندن کسی این کارا رو انجام نده. زمانی هر تلاشی درسته که ما بخوایم خودمون رو نسبت به سال گذشته خودمون بهتر و مقایسه بکنیم، نه برای درآوردن چشم دوست یا فامیل. یک انسان واقعی هیچ وقت با شغل، خانواده، پول، شهرت، ماشین، فرزند و مقام برای هویت هویت درست نمیکنه و همچنین هویت دیگران رو هم با این چیزا نمیسنجه و سعی میکنه روح و باطن یک انسان رو که واقعی ببینه، نه هویت دروغی و نقاباشون رو. ایگو چندین چهره داره. به عنوان مثال خیلی جاها که شکست میخوره و تسلیم میشه میاد خودش رو گول میزنه. مثلا وقتی که کسی رو از خودش ثروتمندتر ببینه میگه پول به درد کی خورده، کسی مال و اموالی رو با خودش نمیتونه ببره. یا وقتی که کسی رو زیباتر از خودش میبینه میگه خب که چی، مثلا زیبایی به تبی بنده و از بین میره. دانش و اطلاعات به چه درد میخوره، آدم رو مغرور میکنه. خیلی جاهای دیگه هم ایگو خجالت میکشه و احساس شرم میکنه. چرا؟ چون میترسه دیگران متوجه نقطه ضعفاش بشن. ایگو با هر کسی یه رفتار متفاوت انجام میده. اون با یه پزشک یه طور رفتار میکنه، با منشی اون پزشک یه طور دیگه رفتار میکنه، با یه کودک یه جور رفتار میکنه، با یه باغبون یه طور دیگه رفتار میکنه. در حقیقت اونها رو از لحاظ چهره، شعور، سواد، جایگاه اجتماعی و پول و خیلی چیزای دیگه که تو ذهن خودش داره و بر اساس فرهنگ و جامعه‌ای که توش زندگی میکنه دسته‌بندی میکنه و در برخورد با اونها نقابهای خودش رو عوض میکنه. یعنی ایگو انسانها رو بر اساس انسان بودنشون یکی نمیدونه. خب حالا راهکار کوچک کردن ایگو چی بود؟ بزرگترین کار ایگو اینه که میاد به وسیله فکر احساسات رو برانگیخته میکنه و زمانی که نتونی احساساتت رو کنترل بکنی در واقع کل زندگی تحت تاثیر قرار میگیره. پس کاری که باید بکنی اینه که مراقب احساساتی که تحت تاثیر افکار برانگیخته میشن باشی و علت به وجود اومدن هر کدوم از اون احساسات رو مثل خشم، حسادت، کینه، شادی و ناراحتی و باقی احساساتت رو پیدا بکنی. مثلا از خودت بپرسی برای چی من از دیدن یا شنیدن خبری خوشحال یا ناراحت شدم؟ و اگر دیدی که به خاطر این که بهتر از دیگری به نظر میرسی خوشحالی بر اون احساس غالب بشی، یا برعکس علت ناراحتیت رو پیدا بکنی و ببینی که علت ناراحتی تو به خاطر اینه که کمتر از دیگری پول داری، محبوبی یا علت دیگه‌ای وجود داره و روی اون حس و ناراحتیت فکر بکنی و این کار رو به صورت یک عادت همیشگی در بیاری و به عنوان یک شخص سوم کاملا افکارت رو تجزیه و تحلیل بکنی. مثلا اگر خبری شنیدی که کسی خونه بزرگی خریده و تو ناراحت شدی، به عنوان یک شخص سوم بگی مریم از خونه خریدن فلانی ناراحت شده. خب علت ناراحتی چیه؟ حسادت. و بعد از اون با تجزیه و تحلیلی که میکنی به این که کسی خونه خریده و نه هیچ ارتباطی به زندگی مریم داره و نه هیچ آسیبی به اون میزنه،
پس حسادت و ناراحتی کمرنگ میشه و از بین میره. و اگه با فکر احساساتتون رو بازخواست بکنید، متوجه تغییرات اساسی تو حالتون میشین. مولانا میگه چرا از اندیشه بیچاره گشتی، فرو رفتی به خود غمخواره گشتی. تو را من پاره پاره جمع کردم، چرا از وسوسه صد پاره گشتی. ز دارالملک عشقم رخت بردی، در این غربت چنین آواره گشتی. زمین را بهر تو گهواره کردم، فسرده تخته گهواره گشتی. روان کردم ز سنگت آب حیوان، به سوی خشک رفتی خاره گشتی. توی فرزند جان کار تو عشق است، چرا رفتی و تو هر کاره گشتی. از آن خانه که تو 100 زخم خوردی، به گرد آن در و درساره گشتی. در آن خانه که 100 حلوا چشیدی، نگشتی مطمئن اماره گشتی. خموش کن گفت هوشیاریت آرد، نه مست غمزه خماره گشتی. مولانا تو این شعر از زبان زندگی داره صحبت میکنه که خطاب به انسان داره این حرفا رو میزنه که چرا از وجود و بودن فکرت بیچاره شدی. یعنی چرا این ابزاری که به تو داده شده که یک زندگی خوب برای خودت بسازی و با آرامش زندگی بکنی برعکس شده و این فکر داره تو رو میکشه و تو رو این همه رنج و عذابت میده و در خودش فرو برده و این شغل تو شده. یعنی غمخوار شدی، کارت این شده. میگه تو را من پاره پاره جمع کردم، چرا از وسوسه 100 پاره گشتی. میگه برای آفرینش تو خیلی تلاش شده، خیلی زحمت کشیده شده و چیزای مختلفی، کار مختلفی انجام شده برای خلقت تو که به این شکلی که هستی کامل و ارزشمند در بیایی. پس چرا به وسوسه ها چسبیدی و خودتو 100 پاره کردی. ز دارالملک عشقم رخت بردی. دارالملک یعنی همون مرکز وجود و لحظه حال که میگه من مرکز عشق خودم رو در وجود تو قرار دادم، جاش رو نشونت دادم. پس چطوری تو دوباره آواره هر جایی شدی و فاصله میگیری و میری به جاهای دور که یعنی همون فضای ذهن و فکرت هست که اینجا فضای ذهن رو به غربت تشبیه کرده. مولانا میپرسه که دنبال چی هستی؟ میگه من بهت فکر دادم که زندگی برات مثل گهواره بستر راحت و امنی بشه، ولی تو رفتی و به اون تخته چسبیدی و سفت و سخت شدی. مولانا به ما میگه که تو فرزند جانی و کار تو عشق زندگیه و شادیه. چرا رفتی و به جز اینها به هر کار دیگه‌ای خو کردی؟ میگه از خونه‌ای که اون همه توش رنج و عذاب کشیدی که همون نفس و همون فکر ما هست، میگه به جای این که ازش دور بشی رفتی و دم همون خونه درساره شدی. درساره یعنی همون پرده یا همون دیواری که جلوی خونه ها میذارن که خونه از بیرون دید نداشته باشه و از خونه محافظت بکنه یه جورایی. میگه تو رفتی و درساره شدی و به جاش از خونه‌ای که هزاران بار توش حلوا خوردی، شیرینی خوردی، خاطرات خوبی داشتی که همون هوشیاری و آگاهی توئه، تو به این خونه، به این جا شک داری و احساس امنیت نمی کنی. الان هم میگه ذهنتو خاموش کن و از سر و صدا دور باش تا هوشیاری تو، آگاهی تو برگرده بیاد سر جاش، نه اینکه گول غمزه و ناز و ادای اون می فروش رو بخوری که میخواد تو رو مست و بیهوش و حواس بکنه تا بتونه ازت سوء استفاده بکنه. بینندگان عزیز، به خدا میسپارمتون و اوقات خوشی رو براتون آرزو دارم. تا هفته بعد، خدا نگهدار.